به نظر شما به حساب سیستم پشت پرده سیاست جهانی چقدر میتونه در تحولات سیاسی ایران تاثیر داشته باشه؟ سوال این بود. قد شد. چقدر میتونه تاثیر داشته باشه؟ بله بله. ببینید من فکر میکنم ما یه باید شعاری داریم و نتیجهش هم دیدین دیگه. وقتی یه شاعر علاقه با یه قرون پول میاد یک صفحه تلگرام میزنه، تو صفحه تلگرام جوانا رو جمع میکنه، تغذیهشو میکنه، بعد اون با اونا لیدرشپ میده، رهبری میده، اونا خیلی این همه جریان خیابونی آغاز میکنن، چقدر تاثیرگذار بوده. پس هر جریانی که بخواد میتونه تاثیرگذار باشه. اینکه چقدر میتونه فقط اون نگاه اولترا رو بذارید کنار، اینکه مثلا غرب داستان ما رو نوشته، ما هیچ غلطی نمیتونیم بکنیم، نوشته ما دست آمریکا، دست یهودی، دست فلان. ببین من اساسا به این جور چیزا معتقد نیستم. من فکر میکنم که اگر ملتهم ایرانیه، در واقع ما میگیم مردم چیز مسخره ایه، مردم غلطه، مردم در واقع ریشه اصلیش ملتهم بوده. در واقع ما یک دانه خودرو داریم، ملتهم یعنی اجتماع دانه های خودرو، اجتماع احزاب یک نفره. مردم یک توده ی شکل احمقانه مثل جمعیت نمازگذار نیستن که همه یکی داشته باشن. مردم نظرات مختلف دارن، مردم اندیشه های مختلف دارن. این ملتهم ایرانی وقتی شکل میگیره به یک نگاه میرسه که زور رو دیگه نمیتونه بشنبه. اون اگه شکل بگیره، که ما میبینیم که در قیام فرودستان در 150 شهر، در آپانگان در نزدیک 200 شهر این شکل گرفته و جوان ها وارد خیابان شدن، این جریان رو فقط اگه یک مدیا داشت، یعنی اگه ما یک تلویزیون داشتیم مثل بی بی سی، مثل صدای آمریکا، مثل تمام این تلویزیون ها علیه ما بودن، اگه ما یه تلویزیون اینجوری داشتیم فقط می‌تونستیم پیام ما رو مستقیم به مردم برسونیم، حتی اینترنت رو قطع کرد از ما گرفتن. این خیلی وحشتناکه. این که میگه ما ایران رو دنیا در زیر زمین جهان قرار داده، این که میگم چرا الان مشخص میشه دیگه، ما ناگزیریم که شک بکنیم. I'm in doubt. چرا باید دنیا در المپیک هر 4 سال علی ایرانیان بدوه؟ المپیک فلسفه‌اش دوستی بین ملت‌هاست، ولی با دوی ماراتون آغاز میشه. این که مثلا 2600 سال قبل ارتش داریوش میاد در دریای فران غرق میشه و یک سرباز یونانی صحرای ماراتون رو میره و علی آتن میگه 60,000 سرباز ایرانی غرق شدن. در واقع یک جشنواره ای که باید با دوستی ملت آغاز بشه علیه ایرانیان، علیه مرگ آرگیر، برای جشنواره آغاز مرگ. این سکوئشن ما میپرسیم، روشن کسی که میپرسه. شما در تاریخ شاهنشاهی ایران و 3400 سال نگاه کنید، هرگز این سوال علی المپیک پرسیده نمیشه. ما ناگزیر از پرسیدنیم. ما هر گونه نژادپرستی از ما مشهور، ما متقاعدیم که دنیا ایران ستیز شده، چون ما در زیرزمین دنیا زندگی میکنیم. ما در طی این 3 سال یه تریبون کوچک نداشتیم، تمام تریبون ها به اسم برنده علیه ما بوده، حتی سوشال مدیا، حتی کانال های شروع. چون این بچه ها عملیات میکنن، عملیات هیچ جا نمیزنن، نه بی بی سی میزنن، نه همین تلویزیون خصوصی میزنن، یعنی دیوانیسی های ما هم نمیزنن. دیوانیسی های ما که نشون میدن تو دیوار خونت نوشتی، بچه های میرن تو میدون انقلاب والای اون بود پشت ما بیزون میکنن، اینو نمیزنن. یعنی جریانی هست که نمیخواد شجاعت و بریو بودن ایرانی ها به نمایش در میاد. ما میریم در آپانگان بانک ها رو آتیش میزنیم، بانک ها رو آتیش میزنیم، پمپ بنزین رو آتیش میزنیم، بچه های ما میسوزن، دخترای ما میسوزن. من ویدیوی سوختن اینا رو وقتی بانک ها آتیش میزنم و واسه تلویزیون ها میفرستم، تلویزیون ها میگن سپاه آتیش زده. چرا میگن سپاه آتیش زده؟ چون ایران مجموعی از مسلمانات اونجا زندگی میکنن که میترسن النصر بالرعب، با النصر بالرعب جمهوری اسلامی رو ترسانده و ایرانیان موجودات بیخایه هستن، جرأت نمیکنن. یعنی مدام شما با ترس افزایی مردم دارن پس میدن. مردم ما در آپانگان اون همه بانک آتیش زدن، این همه یعنی خودزت ابرقدرت دوم نمایش گذاشتن. این اگه در هر کشور اتفاق میافتاد اونجا انقلاب میشد، به اندازه اتفاق میافتاد. اما ما چون رسانه نداشتیم به گوش همه نرسوندیم. مثال های دیگه هم داریم، یا پارسال در انتصابات. حالا جریان رو تمام میکنم، جریان اگه میشه حالا جمع کنیم که ما بریم سوال بعدی هم بپرسیم. اگه میشه خیلی، اگه میشه کوتاه‌تر جواب بدیم، چون سوال زیاد هست. آره سوال خیلی پرسیدن. آره من فکر کنم هر جریانی تو تاثیرگذار باشه، مثلا این نگاه احمقانه که سرنوشت ما یهودی ها دارن میگه اینا چرته. سوال بعد این هستش که یک دوستی به اسم مردم ایران پرسیده
از ایشون بپرسید که اگر مدعی براندازی هستن چرا با براندازهایی مثل منوچهر بختیاری، ناهید شیرپیشه و غیره را تخریب میکنند. Of course, this is a nice question. ببینید پویا بختیاری، این روزا ما یه زندانی داریم به اسم پویا مظلوب. پویا مظلوب یکی از ادمین های ما بوده که نیرو بسیار میساخته، یه آدم از این وگن ها بوده که تبلیغ وگن میکرده، یه من یار ناگان دارم که تمام ادمین ها رو چیز کرده، یعنی تأثیر داشته به امثال پویا بختیاری. پویا بختیاری مثل در جنبش سبز هم یک نفر رو اینا بولد کرده بودن، اونم پسر پاسداری بوده اگه یادتون باشه. من با این کوشن میام جلو، میگم چرا منو چرا بختیاری نمیگه سابقا پاسدار بوده. من بخشی از نیروهام، بخشی از برادران من، خواهران من، پسران و دختران من در قبرستان بی بی سکینه نزدیک 1000 خورده اینها دستگیر شدن. اینا در کرج بودن، در کرج ما در آپانگان برنامه داشتیم. و اگه توجه کنید علت مخالفت من با او خیلی ساده بوده. من گفتم ما بعد از سرکوب آپانگان 40 روز فرصت داشتیم تا 7 دی ماه. ما اومدیم گفتیم 7 دی ماه باید تظاهرات بزرگی داشته باشیم، چون دو تا مناسبت داریم. یکیش 40 عربی اسلامی نیست اصلا، 40 جزء مناسبات ما از تکامل ایرانیه، از صوفیزم نه عرفان. ما چیزی از عرفان نداریم. صوف معنی خرد، صوفی یعنی خردمند، یعنی فیلسوف. فیلسوفی یعنی علاقمند به خردمندان ایرانی. این که میگن افلاطون از فلسفی، فیلا یعنی علاقمند به صوفی ایرانی. حالا این یه بحث دیگه است، چون این مدام اینا رو بدیم، چون تمام اینفورمیشنی که شما دارید تاریخی نیست، بر اساس زبان فارسی نیست. زبان ما خودش یک علمه. کسی که من معلم شده تو فارسی بلد باشه، تو میگی من یعنی اندیشیدن. این سربازخونه ها یعنی حضور میکنن سربازی میگه من این از قدیم داره میاد، یعنی من هستم، من می اندیشم پس هستم، چون وقتی میگه من یعنی اندیشیدن. حالا اگه میشه سوال رو جواب بدین، خیلی حاشیه، خیلی نرم، شرمنده که اینو میگم بدین. نه اون حاشیه پر از پوینت. شما این پوینت ها نشدید. شما جایی به شما گفتن ببخشید. پس الان این قسمت من از برداشتی که صحبت شما در مورد این سوال فقط هستش، اینو دارم که فردی مثل منوچهر بختیاری به این علت که سابقا سپاهی بوده، شما ایشونو تخریب میکنید. فقط این نبوده. من از این داوت منوچهر بختیاری از سربازای سردار سلیمانی بوده. ما بعدها فهمیدیم که 7 دی رو، یعنی در واقع من ماجرای 5 دی رو سردار سلیمانی در کرج فرماندهی میکرده، طرح او بوده، خیلی باش همکاری کردن، مردم در اون گردستان در تله انداختن، در اون تله 1032 نفر از بچه‌های ما رو گرفتن زنده بگو کردن. شما این رو در تلویزیون نگفتن، این کسافت خونه های پرتیراژ نگفتن این رو به شما. 1032 نفر از جوانان کرج در 5 دی 98 زنده بگو شدن در گردستان بی بی سکینه کرج، و طرح بی بی سکینه کرج مال آقای پاسدار منوچهر بختیاری بوده. پارسال منوچهر بختیاری بعدها گفتش که من همزمان با اونم من گرفته بودن. بعد ما اطلاعات کسب کردیم که ایشون اصلا آزاد بوده، ایشون در تشییع جنازه سربار سلیمانی همزمان شرکت کرده بوده، در صورتی که زد دو حرف می‌زده. ما فیلمش آوردیم، بعدها گفتن که ایشون اون زمان زندان بوده و مجبورشون کردن که در اون تشییع جنازه شرکت بکنه، فیلمش بیرون اومده. منم گفتم اگر قرار یک نفر بتونن مجبورش بکنن که او به اجبار کاری که سپاه دلش میخواد انجام بده، از کجا معلوم که 7 دی رو 5 دی که مردم تو گورستان هم کرده سپاه مجبورش نکرده باشه؟ بابا اندکی هوش، اندکی فکر کردن. اینا به جای اینکه بگن این سوالای منو جواب بدن. این همه مدارک فیلمی که من بیرون دادم، گفتن این فیلم موتو از کجا آورده. من یه نفرم که در روز 60 تا پیام من میرسه، من توضیح بدم اینو، از این پیام ها 500 تاش اطلاعات سپاه میزن، نیروهای ریزششونه. 1000 نفر اصلا پیام میفرستن. من به عنوان یک دستگاهی که فکر میسازه، به عنوان نظر پرداز سیاسی یا ادبی یا فلسفی، مدام مجبورم که 2 تا 4 تا بکنم تا اون مردمی که حرفای منو میشنون تحلیل ارائهشون بدم. وقتی میفهمه من اثبات میشه آقای پاسدار بوده در کردستان کار میکرده، سالها اونجا خدمت کرده، علیه کردها کشتار کرده و اینو هیچکی نمیدونه، و من وقتی میفهمم که ایشون از بچگی از کودکی بچه‌شو ول کرده بوده،
ایشون اصلا پویا رو بزرگ نکرده، پدر پویا نیست. پویا وقتی که بزرگ میشه بعد 30 سالگی دوباره رجوع میکنه به پدرش. آره آقای منوچهر بختیاری پسر پویا بوده و مادرش بوده. همین الانش اون بنگاهی که آقای منوچهر بختیاری داره مال دخترشه و دخترش مونا باش مشکل داره. و این خود بچهای برانداز این چطور، من سخنگوی براندازانم. حالا تمومش میکنم. من هیچ مشکلی با منوچهر بختیاری و منوچهرها ندارم. من مشکل دارم با اون 1032 نفری که گردن زده میشن با بلاحت یه عده که اسمش رو میذارن اپوزیسیون. من ضد اون بودم. اگر من نمیومدم در 5 دی ماه رو نمیگفتم 5 دی ماه رو اینا در قرار نبود فقط در بیبیسگینه باشن، در لرستان قرار بود در وادیه برن، در تهران، در همه جا قرار بود برن بهشت زهرا. من اون از هفته گذشتیم از کل قدرت ما استفاده کردیم، در کل ایران گفتیم پنجده خیابان، گفتیم مردم همه دیگه دگستان ندارن برن تو خیابان برن. با این حال پافشاری منوچهر بختیاری در اون بیشکینه باعث شد که مردم کرج اونجا برن، یه بخششون همه نرفتن، ما نجات دادیم اونایی که ببخشید. اون سوال خیلی زیاده من... نه نه به این خیلی تاریخی هست، اینا مردم نمیدونن، مردم نمیدونن وقتی این سوال میپرسه یعنی یارو نمیدونه چی رو هستن، نمیدونه داستان چیه. حالا ببخشید چون این فایده نداره، من باید باش کنم ریشه ها مشخص میشه. شما هم نمیدونید، شما هم نمیدونید که 32 نفر رو قتل عام کردن، چه کسی حرف نمیزنه. اونا آدمای بی صدایی ان الان، هیچ تلویزیونی، هیچ سوشال میدیایی درباره اون 1032 نفری که در قبرستان بی سکینه به دستور یه عده با همکاری کردن، مثل خانم مسیح علی‌نژاد، مثل منوچهر پاسدار بختیاری، مثل آقای علی جوانمردی، مثل آقایی که کینگ خیلی هست، اینها همراهی کردن. چه به اشتباه باید بگن ما اشتباه کردیم، باید یاد بگیم، بگیم بابا ما در قربانی شدن 1032 نفر دست داشتیم، به اشتباه کردیم. کسی نمیگه من ببخشید شرمنده ام، من سوالشون رو قطع میکنم، اما هیچ سندی عملا برای این مورد این گفته شما وجود نداره، فقط تنها صحبت ادعایی هستش که از طرف شما مطرح میشه. کدوم گفته؟ بفرمایید. همین 1032 نفری که زنده به گور شدن و کشته شدن، همین 1032 نفری که شما دارید میفرمایید کشته شدن، زنده به گور کرده نظام، در سند وجود داره. سند خود آقای منوچهر بختیاری، خود آقای منوچهر بختیاری وقتی که میگه که من در قربانی سپاه بودم، میاد میگه که بعدها فهمیدم که اون پروژه‌ای که بچه‌ها تشکیل میکنه فرماندهش سربار سلیمانی بوده. یعنی من که نمیدونستم، که من وقتی اینو خودش گفته دیگه کف کردم. یعنی خود آقای منوچهر سلیمانی اومد گفتش که سربار اون جریانی که میان حمله میکنه به بی سکینه، بچه‌ها رو اتوبوس اونجا جمع میکنن میبرن، خود فرمانده اون عملیات سربار سلیمانی بوده. خودش میگه، من نمیگم، من نمیدونم اینو واقعا. یا جریانی که اونجا 1032 نفر، آماری که خودشون بیرون میدن 1032 نفر، ما ازشون دیگه خبر نداریم. خیلی از بچهای ما بوده، من که گاه به گاه من صداشون میشنوم و میترسم، وحشتناک اینا رو ترسوندن. بابا لیدرهای من رو، یعنی آقای خانم پریزاد حمیدی شفق و پوریا مزرو 11 ماه در زندان میمونن، حس میشن. من این اواخر یه هفته پیش، دو هفته پیش میفهمم اینا توی اوین و توی غلچک هستن. وقتی ازشون صحبت میکنم باز هم سوشال میدیا حسمش میکنه. من تهدید میکنم. ببخشید من یه چیز بگم، ما یه چیزی حدود 30 سال داریم. بعد این طرف بابا، یعنی تو میفهمی که واسه طرف آدم سوالای مهمی مثلا که بزنه گفته بشه، جان آدم هاست، خون آدم هاست. ببخشید آقای، ببخشید آقای محترم عزیز، آرمین عزیز، آرمین اجازه بدید سوالا دونه دونه پاسخ تو پاسخ بدم. تا اونجایی که وقت برنامه اجازه بده ما سوالا رو میپرسیم، مازاد سوالا رو دیگه خب دیگه طبیعتاً نخواهیم پرسید. ما بذاریم، فقط بذاریم، آره بذاریم اون سوالا کامل جواب داده به چهار میجان. بفرمایید آقای عبدالرضایی. مهم من سوال، آقا وقتی میگن تو مدرک چیه، مدرک خودشونن، خودشون میگن، وایس خودشونه، بعد وایس خودشونه. الان ما میبینیم که چه کسانی هفته دی رو، ببینیم داستان این بوده، من تمامش میکنم. ما اعلام میکنیم هفته دی همه باید بیاییم تو خیابون. 4 روز قبلش 8 روز همه جا دیوانه‌نویسی میکنیم، 8 روز بعدش آقای منوچهر بختیار میاد تو تلویزیون، آقای علی نوریزاده، علی رضا نوریزاده در لندن میاد میگه که هفته دی ما هم میریم بزرگداشت کنیم. ما خوشحال شدیم. هفته دی خود منوچهر اول به روز ما رو میگه، 2 روز بعدش دوباره میاد در همون تلویزیون میگه هفته دی اول میگه بگیم 5 دی. کجا در بی بی سکینه؟ من نقشه بی بی سکینه رو نگاه میکنم، یعنی جایی جنوبش پادگان قدس، شمالش پادگان قدس، جنوبش پادگان قدس، شمالش شرکت با دیوارهای بلند، شرقش کوه،
این باشم بزرگ جان یک در ورودی داره، یعنی یک قفسه. به تمام بنداشان گفتم در اینجا شرکت نکنین چون یک قفسه. من قبلا گفته بودم اینجا یه دامه. من فریاد زدم بعدم هیچ کی گوش نمیکنه، هیچ کی با من حرفی نکرد. بعدش اومدم روز هفته دیگه که اون همه تبلیغ کردیم آمادگی داشتیم، گفتیم هفته کنسل میکنیم، پنج دی همه بنداشان میریم تو خیابون. شما بزرگترین لشکرکشی سپاه در طی این 42 سال پنج دی تو خیابونا بوده. ما همه نیروهاشون تو خیابونا بود، یادتونه دیگه. پنج دی 98 بزرگترین لشکرکشی سپاه تو خیابونا بوده. چلوم آنگان. و همون روز یه عده میرن توی بیبیسکینه. 1032 نفر اینا دستگیر میکنند به اونجا. ما هیچ خبری ازشون نداریم. شاهد عینی خیلی داریم. به این آماری که خودشون دادن 1032 نفر. من که چه من اونجا نیستم که. حالا ممکن 1032 نفر نباشه، 900 نفر باشه، 2000 نفر باشه. ما نمیتونیم سر آمار دقیق بحث بکنیم. یک جمعیت بزرگی بوده که کلی اتوبوس رو پر آدم کردن بودن. ما سرنوشت اونها رو هیچ گزارش ازشون در دست نیست. درست. خیلی ممنون.